ایشان امام هستند در عالم ارواح، در عالم زر، در عالم نور، در عالم اشباح. اینها انوار الهی هستند و بعد از وفاتشان هم نور الهی هستند، حجت خدا هستند علیهم الصلاة والسلام. و یوم نزع السواد و یوم ندامت الظالم، امروز روز ندامت ظالم هست. ندامت یعنی پشیمانی. و یوم انکسار الشوکه، و روز شکسته شدن جلالت و شوکت این ظالم. و یوم نفی الحموم، نفی هموم یعنی غمها، از بین رفتن غمها. و یوم القنوع، روز قنوع، ظاهرا معنایش خوشحالی باشه، حالا من درست نمیدانم. و یوم عرض القدره، روز ظاهر شدن قدرت. و یوم الصفح، روز بخشیده شدن. و یوم